درود بینندگان عزیز، بخش نوبتی برنامه خبری پیام نیوز را آغاز می‌نماییم. در استودیو با شما شهرت رحمت الله، اینک متوجه باشید به سرخط مهمترین خبرهای روز. بازداشت وکیل دفاع جمشید یاروف. یک سرباز روس در ارمنستان حکم ابد گرفت. طلب عنوان قهرمان ملی به دلشاد نظروف از جانب فعالان شبکه‌های اجتماعی. موج نوی اخراج مهاجرین و مراجعت عزت امان به سفیر و حکومتداران تاجیک. جمشید یاروف را هم دزدیدند. جمشید یاروف، وکیل دفاع و برادر بزرگمهر یاروف، سر از بگاه دیروز ناپدید بود. همین حالا یک منبع ما از بازداشت او خبر داد. طبق اطلاع رسیده، جمشید از طرف کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی ربوده شده، حالا در اداره این کمیته قرار دارد. سبب ربوده شدن یاروف هم تا حال معلوم نیست. ظهر دیروز همسر و پسر محمد علی حید هم ربوده شده بودند که تا حال از ایشان درک نیست، ولی همین منبع میگوید که آنها هم در اداره کمیته دولتی امنیت ملی نگهداری میشوند. همچنین به ما اطلاع رسید که نظارت از بالای خانواده های محبوسان سیاسی شدت گرفته است. برخی از کارشناسان میگویند که سبب این بازداشت ها دور بردن دقت مردم و فضای اطلاعاتی از قضیه تجاوز دختر ترکمن از طرف دیپلماتی تاجیک است. طریق برنامه واتساپ از سبب بازداشت یاروف و همسر و پسر محمد علی حید معلومات دیگری هم دسترسی ما شده است و ما در پی تحقیق درستی این خبر هستیم. در صورت تصدیق خود را یافتنش حتما به بینندگان عزیز اطلاع خواهیم داد. دادگاه ارمنستان امروز 23 اوگوست یک سرباز روس والری پرمیاکوف را برای قتل بیرحمانه یک خانواده ارمنی در سال 2015 به زندان ابد محکوم کرد. محاکمه این سرباز در شهر شمال غربی گیومری نزدیک پایگاه نظامی روسیه برگزار شد. والری پرمیاکوف که به گناهش اقرار شده است، در مرافعه روز 19 اوگوست از حق سخن آخرین دست کشید. وی روز 12 ژانویه سال 2015 سلاح و مهمات جنگیش را گرفته از پایگاه فرار میکند و سپس به خانه عائله اویتسیان ها وارد شده 7 عضو عائله را بعضیشان را هدف تیر قرار میدهد، بعضی دیگر را کارد میزند. 6 نفر از جمله یک کودک 2 ساله در جای حادثه هلاک شده اند و طفل 6 ماهه دیگر چند روز بعد در بیمارستان به هلاکت میرسد. قتل وحشیانه این خانواده از دست سرباز روس خشم مردم ارمنستان را آورده است و صدها نفر در شهر یریون و در شهر گیومری به ضد حضور نظامی روسیه در کشورشان تظاهرات کردند. اما در تاجیکستان هم که میزبان پایگاه نظامی 201 روسیه است، همه ساله یک چنین حادثه از تجاوز به ناموس دختران تا قتل و کشتار مردم روستاهای نزدیک به قسم نظامی از جانب افسران روس روی می‌دهد، ولی اکثر حالت این جنایت‌های دهشت‌آور به جزا مانده اند. در تاجیکستان ایده از مردم از حکومت خواستند تا به دلشاد نظروف برنده مدال طلایی المپی در رشته گرزاندازی عنوان قهرمان تاجیکستان داده شود. گفته می شود این درخواست در فضای مجازی با استقبال گسترده روبرو شده است. در شبکه اجتماعی فیسبوک بسیاری از شهروندان از رهبریت تاجیکستان و پارلمان کشور درخواست کرده اند که حتما به دلشاد نظروف عنوان قهرمان تاجیکستان داده شود. کارشناسان تاجیک نیز از این پیشنهاد استقبال میکنند و میگویند به نمایندگان ساحه ورزش دادن عنوان قهرمان در آینده این ساحه را تشویق به پیشرفت میکند. کارشناس سعدی یوسفی میگوید بزرگی هست در جهانی که امروز ورزش خیلی هم مقام بلند بالای در جهان دارد، باعث سرجمی و باعث وحدت مردم می شود. یعنی همه ملت تاجیک برای پیروزی آقای نظروف خیلی شادی ها کردن و دلگرمی را بیشتر کرد به آینده ورزشی تاجیکستان. ولی نقطه دیگر هم بسیار مهم است که ما همیشه عادت کردیم که قهرمان های ما همیشه از فضای علمی و فرهنگی باشند یا از فضای سیاست. حالا اگر یک کسی از ورزش آمد، به نظر من این قالب شکنی میتواند یک کار خوبی باشد، به خاطر آن که ورزش در دنیای امروز نیز کمتر از سیاست علم و فرهنگ نیست. چند روز اخیر درباره دلشاد نظروف شاعران ورزیده تاجیک مثل رستم وهاب، ادیبه عزیز، آذر سلیم و دیگران در وصف دلشاد نظروف که در بازی‌های المپی ریو 2016
صاحب نشان طلا شد، شعر ایجاد کردند. یک ترانه ایزد شریفی نیز در رسانه‌ها در وصف دلشاد نظروف پهن شده است. بعد حادثه گویا هجوم به پاسگاه پلیس و کشته شدن 3 مهاجر تاجیک، موج نوی اخراج مهاجران تاجیک از روسیه آغاز یافته است. ایزد امان، وکیل دفاع و راهبر سازمان جوانان مهاجر تاجیک در روسیه، با پخش یک نوار از به‌حقوقی مهاجران تاجیک نگرانی نموده از مقامات کشور طلب کرده است در کمک مهاجران باشند. پلیس راه روسیه یک جوان را که تمام حجت‌های بودوباش را داشته است در راه بازداشت نموده به اداره پلیس برده یک شبانه روز نگاه داشته است. گپ شد دارو کون نخل کنی از کجا اومده ما دینا امیتیشن اومده مکه امیتیشن راه در رفته سردیم لنینگراد دیدم یاد پاترول ماشین اومد پیش ما ایستاد گفت که یا پارا بگیر ما با بگی یا پارا گفت ما یا پارا گرفتم ماشین ایستادم گفتم مقصد گفت دکمه گفت که پاترول مقصد چه داره ماشین ما میکنی. بعداً بدون اشتراک خود او و همراهانش محاکمه سودی برگزار شده به جوان حکم اخراج از روسیه را صادر کردند. یا شویار ما کردن یگان کس قدیمون گاف نزد گشتیم او سود میریم گفتیم ما رفتیم اومدیم سود خیلی داکیومنتاش نرمال نیست گفت که سود وقتی در اومدم گفتیم بیا بدرویم ادکریت هستون گفت که یگان تا حق نداره بدرویم. در آخر ایزد امان به سفیر تاجیکستان در روسیه و حکومتداران تاجیک مراجعت نموده از ایشان خواسته است به داد شهروندانشان برسند. من از طریق همین نمو سفیر جمهوری تاجیکستان محترم امام‌الدین ستارov، کنسول جمهوری تاجیکستان، نمایندگان دیگری تاجیکستان در همین فدراسیون روسیه مراجعت رسمی میکنم احوال رو ببینید چیکار کنید. صدها نفر اینم بعد از همین کشتاری که 3 بچه تاجیک کشتن پلیسا خودشون کشتن باز نو بسته از همین ما را بچهای ما را با وجود داشتن تمام حجت‌ها گرفتن دپارتاسیا کردن با حرفای قبیح زده که شما تاجیکا آدم کشی شما خیر میکنید نیتو کامارا خیر گفتگان چندین آدمو در اونجا شتگه میگه که میدونی که ما را گفتستان که مقصد شما آدم کشته برای امو نار چی رفتست مقصد یعنی 3 نفر بچه تاجیک کشتن با برزم این با بچه‌ها را گرفته برده یک سوتکه‌ای یک شبانه روزی محکم کرده. داکیومنت یگان عیب نداشت اینا هم داکیومنت که زکون رفتیم اوکراین اومدیم رجیستراچ کردگی همش پوی داویا یگان خیلی عیب نداشت با ما اگر یعنی سود نمیشه اینا در بیرون نیستن سود نمیشه بعد حجت یا قرار سود میبرن در دست اینا میتونه شما محکم کرده اومده میگه که اینا شما دپارتاسیا چه دستینه بگوی 50 دلار بسپرید ایدیت رو دین یعنی این بیچاره‌ها میبیان حجت میکنن 20-30 هزار صرف میکنن که در اینجا قانونی شون قانونی گردن ولی نه واسه از همین باز بچهای ما رو میگیرن دپارتاسیا یا بیرون میکنن رد میکنن. التماس از شما کمتر بیدار شوید پشت این ملت ایستید این ملت کمتر پشتیبانی کنید. یک آدم در کار است یک کسی در کار است از پشت این ملت که حرف زنه. بچه‌ها اومدن دیگه علاج ندارن باید کار کنن باید خانواده‌شون خورونن. این بچه 17-18 سال عمر داره این بچه باید امروز مکتب خوند ولی مجبور است زندگی مجبور کرده است که اومده کار کنه ولی نو بسته بعضی هم که شما در اونجا جای کار ندادید اینا رو مجبور اومدن در اینجا کار کنن حداقل در همین جا اینا رو پشتیبانی کنید. اکنون مختصر از خبرهای منطقه و جهان. نورسلطان نظربایف رئیس جمهوری قزاقستان زیر قانون درباره تامین ترانزیت تجهیزات حربی و نظامیان بریتانیای کبیر توسط قلمرو قزاقستان امضا گذاشت. قبلا خبر داده میشد که قزاقستان برای ترانزیت بارهای حربی بریتانیا از طریق قلمروش سالانه 300-400 هزار دلار می ستاند. گفته می شود حجم مبلغ از پرواز، نو و وزن بارها وابسته است. سود عالی ترکیه برای بازداشت 29 نفر اکادمیک های دانشگاه دولتی ازمیر قرار صادر کرده است. این دانشمندان در همپیمانی با روحانی کودتاگری ترک فتح الله گولن متهم می شوند. در فیلیپین قانون درباره مبارزه آشتی ناپذیر علیه مواد مخدر صادر شده است. طبق این قانون هر نفری که دست به مواد مخدر زدنش ثابت می شود حکم قتل می گیرد. بنابراین قانون در فیلیپین از ماه ایون سال جاری تا به امروز 1800 نفر قانونا به قتل رسانیده شدند. نزدیک به 600 هزار نفر شهروندان که از مواد مخدر استفاده می بردند یا به فروش آن مشغول بودند از خوف کشته شدن خود را به مقامات تسلیم کردند. اینجا به پایان برنامه خبری پیام نیوز رسیدیم.
برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نماییم. تا بخش نوبتی، خدا نگهدار.